دوستان اگه دنبال لباس مجلسی هستید حتما به پاساژ شانزلیزه سر بزنید. اسم دیگه این پاساژ پاساژ قائم است. دوستان این پاساژ تو تقاطع ولیعصر و جمهوری قرار داره. این پاساژ یه پاساژ خیلی محبوب هست و مشتریای خیلی زیادی داره و لباسای مجلسی رو با کیفیت خوب و قیمت خیلی مناسب ارائه میده. دوستان انتهای این پاساژ هم یه پاساژ دیگه هست که مخصوص لباسهای بچگونه است. دوستان بریم یه گشتی توی این پاساژ بزنیم.
ماشین رفت. هلیویس